در دل تهران داستان باشگاه استقلال از سال 1324 شمسی آغاز شد. این تیم که ابتدا با نام تاج شناخته میشد، به نمادی از غرور، قدرت و اتحاد مردم ایران تبدیل شد. در روزهای اولیه بر روی زمینهای ساده و خاکی، گروهی از مردان پرشور به سمت تاریخ گام برداشتند. هدفشان تنها بازی فوتبال نبود، بلکه می‌خواستند چیزی بسازند که نسل‌ها باقی بماند. با گذشت سالها این تیم رشد کرد و از یک باشگاه محلی به یکی از معتبرترین و پر افتخارترین تیم‌ها در آسیا تبدیل شد. آنها دیگر تیم یک فوتبال نبودند، بلکه نماینگر استقامت و امید برای هر ایرانی بودند که جرأت رویا دیدن داشت. پیراهن آبی، رنگ نمادین، پرچم پر افتخار و قلب استقلال در خانه و خارج از مرزها می درخشید. در طول دهه‌ها پیروزی‌ها و شکست‌ها، از کسب اولین قهرمانی لیگ برتر ایران تا فتح آسیا و بردن چندین عنوان قهرمانی لیگ قهرمانان آسیا، مسیر استقلال پر از لحظاتی فراموش نشدنی بود. آبی‌ها، رنگی که نماد امید، غرور و روحیه و استقامت است، تبدیل به رنگی شد که با پیروزی و پایداری شناخته می شد. همراه با تیم، هواداران بیوقفه که به آبی‌ها معروفند در ورزشگاه‌ها ایستاده بودند، در خیابان‌ها آواز می‌خواندند و پرچم‌های آبی خود را با افتخار تکان می‌دادند. این هواداران فقط تماشاگرها نبودند، آنها بخشی از این سفر بودند. هر لحظه با تیمی زندگی می‌کردند که از خیابان‌های خاکی تهران تا بزرگترین استادیوم‌های آسیا قدم برمی‌داشتند. هواداران استقلال همیشه قلب این باشگاه بودند و خواهند بود. امروزه استقلال به عنوان یکی از پر افتخارترین باشگاه‌های فوتبال ایران ایستاده است، نماد رویاها و آرزوهای میلیون‌ها نفر. لوگوی این باشگاه که همچنان نماد آبی درخششش را به دوش دارد، فقط نماینگر فوتبال نیست، بلکه روحیه یک ملت است و فارغ از اینکه در کجا بازی می‌کنند، چه در تهران یا دوردست‌های آسیا، استقلال همچنان الهام بخش است. می‌جنگد و برای هوادارانش و برای عشق به فوتبال به بلندترین قله صعود می‌کند. ممنون میشم با لایک و ساب کردن چنلمون به اون انرژی خفنی بدید. تا ویدیوهای بعدی، خدایا رو نگهدار همتون.